همیشه سیب زمینی رو تو آموزش‌های آشپزی دیدید، ولی تو این ویدیو می‌خوایم با سیب زمینی یه کار هنری انجام بدیم. اول از همه یه سیب زمینی سالم بدون پوسیدگی می‌خوایم که شکل و فرم خوبی هم داشته باشه. بسته به اینکه طرح شما تو حالت افقی یا عمودی باشه، سیب زمینی گرد یا بیضی رو انتخاب کنید. چون باید جوری باشه که جا برای دست شما داشته باشه تا راحت بتونید تو دستتون بگیرید. اگه طرحتون حالت افقی بود، سعی کنید برش رو جوری بزنید که بتونید راحت تو دستتون بگیرید. طرح من جوریه که باید از حالت افقی برش بزنم. روی سطح صاف قرار میدم و کاملا عمود برش میزنم. نباید اصلا کج برش بزنید. حتما از چاقوی تیز با لبه‌های صاف استفاده کنید تا روی سطح سیب زمینی شیار ایجاد نشه. انتخاب چاقوی تیز و خوب خیلی مهمه. همونطور که میبینید من یه بخش کوچیکی از سطح کار رو برش زدم تا به اندازه کافی برای گرفتن با دست جا داشته باشم. روی کارم رو تمیز میکنم تا نشاسته ها پاک بشه و خیس نباشه. حالا میخوام روش طرحمو بکشم. انتخاب طرح خیلی مهمه. خیلی طرح ظریف و با جزئیات انتخاب نکنید چون اصلا کار آسونی نیست. من با ماژیک طرحمو اول روش میکشم. خب ماژیکم خوب رنگ نداد. روش یکی دیگر رو تست میکنم. این اولین چالشم بود. پس شما هم اول روی تیکه سیب زمینی تست کنید، بعد روی کار اصلیتون طرحتون رو بکشید. ماژیکم به مرور زمان رنگش کمرنگ شد، ولی اشکالی نداره، تا حدودی طرحم معلومه. خب من طرحمو کشیدم. شما میتونید هر طرحی که دوست دارید رو انتخاب کنید، فقط طرحتون ساده باشه. برای برش طرح از هر ابزاری که دوست دارید میتونید استفاده کنید. من چند تا مغار داشتم. میخوام با این مغارها طرحمو خیلی آروم و با دقت جدا کنم. دقت کنید همه اطراف طرحتون رو باید خالی کنید تا جایی هم که میتونید عمیق باشه. اول طرحتون رو مشخص کنید، بعد با چاقو تیکه‌ها رو بردارید. میتونم بگم مهمترین بخش چاپ سیب زمینی همین بخشه، چون هرچی طرحتون تمیزتر و با دقت‌تر جدا بشه، نتیجه کارتون قشنگتره. پس برای این بخش حسابی حوصله به خرج بدید و وقت بذارید. من شکل اصلی طرحمو در آوردم. الان اطراف طرحمو مرتب و تمیز میکنم. سعی میکنم هیچ تیکه اضافه و کجی روی کارم نباشه. خب کار من آماده چاپه. حدوداً 1 سانتی متر عمق داره. برای رنگ هم میتونید از اکریلیک استفاده کنید، هم از رنگ مخصوص پارچه. جفت این رنگ ها ضد آب و به راحتی هم پاک نمیشه. من از اکریلیک استفاده میکنم چون میدونم بیشتر در دسترس شماست و نتیجهش رو باهاش ببینید. یه مقدار رنگ مشکی میریزم با غلطک ابری، حسابی صاف و یک دستش میکنم تا رنگ کاملا پخش بشه. هیچ وقت مستقیم اینجوری سیب زمینی رو توی رنگ نزنید. خیلی آروم با غلطک روش بکشید.
حالا بزنید روی پارچه، با دست فشار بدید تا خوب چاپ بشه. من اول روی تیکه پارچه تست میکنم، بعد روی کار اصلیم چاپ میزنم. بله، به همین راحتی چاپ خوشبافت ما انجام شد. بریم برای کار اصلی. کار اصلی من یه تاپه که نسبتاً بافت درشتی داره و مناسب برای چاپه. سعی کنید از پارچه‌های نخی و طبیعی برای این چاپ استفاده کنید. داخل کار مقوا میذارم تا پشت کارم رنگی نشه. بعد روی کارم رو رنگ میزنم و شروع میکنم به چاپ زدن. حلال هر دو تا رنگ آبه، ولی سعی کنید یا از آب استفاده نکنید یا خیلی خیلی کم استفاده کنید. هر یکی دو باری که چاپ میزنید با دستمال لبه ها و عمق کارتون رو تمیز کنید که چاپتون قشنگ بشه. البته اگه میبینید بافت کارتون یک دست نیست، اصلا نگران نباشید. نباید هم صاف و یک دست باشه، وگرنه ما به صورت دیجیتال چاپ میکردیم. هدف ما از این چاپ ایجاد بافت روی طرح هست و حالت چاپ دستی داشته باشه. خب چند تا نکته مهم میخوام بهتون بگم. اولی انتخاب پارچه است که خیلی مهمه. پارچه های پلاستیکی و ساتن و حریر اصلا استفاده نکنید. بهتر از پارچه های نخی، کتان یا شبیه اون استفاده کنید. نکته بعدی انتخاب رنگ. اگر از رنگ مخصوص پارچه استفاده میکنید، به نحوه استفاده رنگ روی بسته‌بندیش توجه کنید، چون هر برند توضیحات مخصوص خودشو در مورد شستشو، نحوه نگهداری روی بسته‌بندیش نوشته. ولی اگه از اکریلیک استفاده میکنید، اینو بدونید که به هر حال این رنگ‌های چاپی و لیزری نیستن و کاملا هنری هستند. باید از لباس و وسایلی که روش چاپ میزنید مراقبت بیشتری کنید. با آب سرد بشورید بدون اینکه چنگ بزنید. سعی کنید اصلا رنگتون رقیق نباشه، چون رنگ پخش میشه و کارتون خراب میشه. تا جایی که میتونید از آب کمی استفاده کنید. البته خیلی هم صفر نباشه که اصلا چاپ نشه. پیشنهاد میکنم اول روی تیکه پارچه یا مقوا تست کنید، بعد به غلظت مطلوب که رسیدید برید روی کار اصلیتون چاپ بزنید. البته این چاپ فقط مخصوص پارچه نیست، روی مقوا و چوب هم میتونید چاپ بزنید. سعی کنید در حین کار دستتون رنگی نشه، چون روی کارتون لک ایجاد میکنه و کارتون رو خراب میکنه. مورد آخر این که اگه میخواستید کارتون رنگی باشه، هر تیکه از طرح رو جدا برش بزنید و رنگ کنید. مثلا اگه یک گل قرمز با برگ سبز دارید، گل رو جدا برش بزنید، برگ رو جدا برش بزنید و دو تا تیکه جدا باشه. حالا گل رو قرمز رنگ کنید، برگ رو سبز رنگ کنید و روی کارتون چاپ بزنید. خب اینم از نتیجه کار من. خودم خیلی خیلی دوستش دارم و بافت جذابش رو از نزدیک ببینید. سعی میکنم زیاد نشورمش، ازش مراقبت کنم و به چشم یک کار هنری بهش نگاه کنم، نه یک کار بازاری. شما هم حتما نظرتون رو برام کامنت بذارید. اگه دوست داشتید لایک کنید و پیج منو سابسکرایب کنید.